دوستان، امروز با یه ایردراپ جدید اومدم خدمتتون توی از جمله بازی‌های تلگرام که در واقع بر بستر تون داره اجرا میشه. اما این ایردراپ جدید و جالب در این سری مانا هستش که من توی این ویدیو میخوام خدمتتون بگم به چه صورت هست و شما به چه صورت به کیف پولتون میتونید متصلش کنید و از قسمت‌های مختلف شما بتونید در واقع ماناهاتون رو هر لحظه زیادتر و زیادترش کنید. خب دوستان، این خیلی جالب هستش این ارز مانا. الان شما در واقع میبینید به این صورتی که ما تو صفحه اول هستیم. اینجا یک تخم مرغی هستش که داره در واقع ماین میشه. خب از قسمت مختلفش بخوام شروع کنیم، روی این تخم مرغ در واقع این قسمت که شما الان میبینید به این صورت که اگه در واقع این قسمت رو شما تاچ بکنید، ما دو تا گزینه برامون باز میشه. یکی اوتو کلیم هستش بالا میبینید و یکی بوست هستش. اوتو کلیم رو باید فعال کنید تا به صورت خودکار و اتوماتیک ماین براتون انجام بشه و همونجوری که شما میبینید نوشته 23 ساعت و 41 دقیقه تایم اوتو کلیمش هست در واقع. و همینطور یعنی هر 24 ساعت یک بار شما باید تشریف بیارید این گزینه رو فعال کنید. و پایین اون بوست هستش که در واقع میاد سرعت ماین رو بالا میبره و اینم هر 6 ساعت شما باید اینو انتخاب کنید تا سرعت ماینتون بالا بره. این از این توضیحات. خب گوشه بالا سمت راست در واقع شما دارید میبینید این قسمت. وقتی روش کلیک بکنیم یه صفحه باز میشه، اسپین ویل هستش که شما هر روز که وارد این صفحه میشید و باید بشید در واقع اینجا روزها رو براتون تیک میزنه که شما به صورت مداوم و متداول وارد این سایت شدید، در واقع وارد این صفحه ارز ایردراپمون شدید. خب حالا برمیگردیم توی قسمت پایین که در واقع کوست هستش. اینجا میبینید شما ما وقتی وارد میشیم یه سری تسک‌ها هست مثل خیلی از ایردراپ‌ها، میتونید خیلی راحت تکمیلشون کنید و اون جایزه‌ای که هستش این بالا نوشته و براتون فعال میشه. مثلا نوشته 4 روز و 16 ساعت مونده برای فعال شدن این جوایز این تسک‌ها. اینم از این مورد. خب پایین NFT رو ما داریم میبینیم که اینجا شما میتونید NFT خریداری کنید یا میتونید از این بالا این نوارها رو بکشید و NFT های خودتون رو اینجا ایجاد بکنید. ببینید اینا NFT هایی هست که شما خیلی راحت میتونید در واقع یا با هوش مصنوعی درست کنید و اینجا قرار بدید. وقتی ما روی مینتید NFT در واقع کلیک میکنیم، این گوشه بالا سمت راست یه مثبت است، وقتی روش بزنیم وارد همچین صفحه‌ای میشه، کانالش میشه و این پایین منو رو بزنید شما مینت NFT رو اگه میبینید بزنید، در واقع اینجا به شما میگه میتونید NFT بسازید در قالب فرمت هاش به صورت عکس، BMP، JPG و PNG. این موارد میتونه باشه. سایزش هم نهایت 5 مگاپیکسل باشه و اینجا میتونید بارگذاری کنید. وقتی میان برای میبینند در واقع خرید بکنن، برای شما مانا به کیف پولتون انتقال داده میشه. خب اینم از این قسمت. کلین رو داریم میبینیم ما پایین. این کلین که در واقع اینجا هستش، شما وقتی روش میزنید گروه ها رو میبینید هستند اینجا. میتونید یکی رو انتخاب کنید و وارد این کلین ها بشید. خب از قسمت آخر فرند رو داریم که میتونید مثل سایر ایردراپ ها در واقع لینکتون رو در اختیار دوستان بذارید و اونا هم عضو بشن از طریق شما.
خب وقتی یه موردی که هست گوشه بالا سمت چپ در واقع همجوری که میبینید اسم اون ایمیلی که باش وارد شده یا پروفایلتون از طریق تلگرامتون اینجا نشون میده و وقتی روش میزنیم ما خب به این صورت به این صفحه میاد. اینجا تو قسمت بالا شما مانه هایی که در واقع ماین کردید رو نشون میده. الان برای من 71 تا مانا هستش و در واقع جوایزی که گرفتید ویو حالا بزنید میبینید که اینجا از 3 مرحله یک مرحله شو گذروندم. اینا جوایز هستش و همینطور دوستان رنکتون اینا رو کلا میتونید ببینید. رودمپ داره، خیلی مهمه. اینجا روی رودمپ اگه بزنید میبینید که فصل دومش تموم شده، الان تو فصل سوم هستیم یا کوارتر سوم. NFT مینت میتونید بکنید، میتونید NFT هاتون رو در واقع بفروشید، خرید و فروش بکنید و شما در واقع توی فصل سوم که تموم بشه فصل چهارممون شروع میشه و اونجا ماناها در واقع اکسچنج میتونید بکنید یا در واقع استیک بکنید. اینم از رودمپ این ایردراپ. خب و همینطور قسمت آخر ولت هستش که شما میتونید این قسمت ولتتون رو در واقع لینک بکنید به این ایردراپ که موقعی که در واقع لیست میشه ماناها میتونید اینجا انتقال بدید به کیف پولتون یا خود به خود واریز میشه. این ایردراپ که در واقع خیلی جالب بود و جدیدم هستش، میتونید خیلی راحت شما هم عضو بشید. من لینکش رو میذارم توی در واقع کامنت اول این ویدیو. میتونید اگه مایل بودید از طریق لینک برید و این ایردراپ رو فعال کنید برای خودتون. باز ممنونم که وقت گرانبهاتون رو در اختیار بنده گذاشتید و به این ویدیو اختصاص دادید. اگه دوست داشتید مفید بود میتونید ویدیو رو لایک کنید و از کانال ما هم حمایت کنید. خیلی خیلی ممنونم. پاینده باشید.